سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای هیجانی ستاره‌های بالیوود خوش اومدید. ما در این کانال فقط حقایق رو بازگو می‌کنیم و شما رو از حقایق پشت پرده آگاه می‌کنیم. در ویدیو امروز در مورد بیوگرافی کامل و حواشی و جنجال‌های دختر رویایی هند هما مالینی صحبت می‌کنیم. از تولد تا ستاره شدن، از دوست پسرها و عشقهاش و فرارش با یکی از بازیگران سرشناس و ناامیدیش از اون در رابطه و بالاخره آشنایی طوفانیش با درمندرادئول متأهل و ازدواج جنجالیشون و ماجرای دعواهای اونها در اوایل ازدواج و خیانت جنجالی درمندرا به اون که واقعاً مسیر زندگیشو عوض کرد و اختلافاتش با خانواده اول درمندرا که مشکلات زیادی رو براش درست کردن و در آخر هم بیماری و مرگ همسرش و جنجال‌های بعد از اون که واقعاً قلب هر کسی رو به درد میاره. همچنین جریان باز کردن وصیت جنجالی درمندرا در مورد ارث و میراثش که همه رو میخکوب کرده و در آخر ویدیو هم ماجرای کامل اختلافات و دعواهای هما رو با خانواده اول درمندرا به خصوص سانی دئول براتون نقل میکنم که دیدنش میتونه خیلی براتون جالب باشه. خب دوستان عزیز، اگه آماده اید بریم تا با هم ادامه ویدیو رو ببینیم. فقط قبلش اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما لایک و هیجان افزایی کنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدیمون هم از دست ندید. تصور کنید شب 16 اکتبر 1948 آسمان آن بالا پر از ستاره شد. در یک خانه کوچک آجری صدای گریه نوزادی پیچید که انگار از بهشت اومده بود. مادرش جیا لاکشمی با دستان لرزان اونو در آغوش گرفت و اشک ریخت. دخترم تو طلایی. پدرش ونجی آیار وکیل سرسخت با صدای گرفته گفت اسمش هما، یعنی همون که خورشید رو می‌دزده. کسی در آن لحظه نمی‌دونست که این نوزاد طلایی روزی خورشید تمام بالیوود رو خواهد دزدید. روزی قلب مردی رو خواهد رو بود که 4 فرزند داره. روزی دینش رو عوض خواهد کرد. روزی تا پای مرگ خواهد جنگید و روزی کنار قبر همون مرد خواهد نشست و با خاک قبرش حرف خواهد زد. هما که 3 سالش شد، مادرش اونو به کلاس رقص بهارتناتیام برد. مربی فقط یک بار به پاهاش نگاه کرد و گفت این بچه روح پارواتی رو در پاهاش داره. 5 سالش که بود روی صحنه رفت. 100 نفر ایستاده براش کف زدن. هما هنوز نمیدونست، اما همون لحظه سرنوشت روی پیشانیش نوشت تو ملکه رقص خواهی شد. 14 سالگی اولین انتخاب، اولین گریه. سال 1962 کارگردان معروف تامیل CV سریرامولا هما رو در حال رقص دید. نفسش بند اومد. همون شب به خونه‌شون رفت و به پدرش گفت دخترتون باید بازیگر بشه. پدرش عصبانی شد و گفت او هنوز مدرسه میره. اما هما با چشمان پر از ستاره گفت بابا فقط یک بار. اگه نشد برمیگردم پشت میز درس. پدرش اشک ریخت. مادرش دعا کرد و هما با یک چمدان و یک جفت گوشواره طلایی سوار قطار شد. مقصد چنای و بعد از اون بمبئی و بعدش ابدیت. بمبئی شهری که هما رو بلعید و دوباره بیرون ریخت، اما این بار به شکل الهه. بمبئی در سال 1965 مثل هیولایی بود که دختران زیبا رو قورت میداد. هما با مادرش در یک مهمانخانه تنگ زندگی میکرد. صبح تا شب تست میداد و شبها گریه میکرد. یک روز راج کاپور اونو دید. نفسش بند اومد. این چشمان، این لبخند، این دختر رویاهاست. و بعدش فیلم سپنورکا سوداگر در سال 1968 که روی پوستر نوشت معرفی میکنیم هما مالینی دختر رویایی. از همون شب دیگه هیچ کس اونو با اسم واقعی صدا نکرد. همه میگفتن دریم گرل اومده. 3 مرد، 3 قلب شکسته، یک انتخاب ابدی. هما هنوز 20 سالش نشده بود که 3 غول بازیگر همزمان عاشق شدند و چه عشقهایی. جیتندرا جوان خوشچهره پولدار هر روز با دستگل روز سر صحنه میومد. زانو میزد و میگفت با من فرار کن. همین امشب سانجیو کومار 40 ساله جدی قدرتمند به خونه‌شون اومد. روبروی پدر هما نشست و گفت من جدیم. هما رو عقد میکنم. و درمندرا مرد آهنین متأهل پدر 4 فرزند. اما وقتی هما رو در فیلم تماشا در سال 1970 دید دنیا براش ایستاد. همون روز به دوستش گفت یا این دختر مال من میشه یا من میمیرم. هما با جیتندرا یک بار تا ایستگاه قطار رفت تا فرار کنند، اما جیتندرا در آخرین لحظه ترسید و عقب کشید. هما اشک ریخت و برگشت. سانجیو کومار رو رد کرد چون دلش نمیلرزید. اما وقتی درمندرا دستش رو گرفت و گفت من بدون تو نفس نمیکشم، هما دیگه نتونست مقاومت کنه.
5 سال عشق در تاریکی، 5 سال تمام عشقشون مثل آتش زیر خاکستر بود. در کاروان‌های فیلمبرداری پشت درهای بسته همدیگر رو می‌دیدن. درمندرا شب‌ها با تلفن مخفی زنگ می‌زد و ساعت‌ها با همدیگه حرف می‌زدن. یک بار در باران موسمی بمبئی زیر یک چتر درمندرا زانو زد و گفت من همه چیز رو رها می‌کنم، فقط بگو بمانم. اما درمندرا نمیتونست طلاق بگیره. قانون هند اجازه نمیداد. هما گریه می‌کرد و میگفت من نمی‌خوام زن دوم باشم. درمندرا جواب میداد تو تنها زن منی، حتی اگه کاغذها چیز دیگه‌ای بنویسن. در سال 1979 درمندرا تصمیم دیوانه‌واری گرفت. اون راه حلی پیدا کرد، تغییر دین. هر دو به ظاهر مسلمان شدند. در یک شب بارانی در سال 1980 در شهر کوچک ابوظبی فقط با حضور 3 شاهد عقد کردند. هیچ عکسی، هیچ مهمانی، هیچ لباسی جز یک ساری ساده. وقتی برگشتن هند، روزنامه‌ها تیتر زدن هما مالینی زن دوم درمندرا شد. هند شوکه شد. زنان فریاد می‌زدند، مردان ناسزا می‌گفتند. هما اما فقط لبخند زد و گفت عشق هیچ وقت گناه نیست. اما هما نمی‌دونست که با این تصمیمش کل زندگیش تغییر خواهد کرد و در آینده باید با چالش‌های زیادی با خانواده اول درمندرا طی کنه که در آخر ویدیو به طور کامل براتون نقل کردم. از همون روز همه اون رو زن دوم صدا می‌کردند. در مهمانی‌ها پشت سرش پچ می‌کردند. در مصاحبه‌ها می‌پرسیدن حق داشتید خانواده ای رو خراب کنید؟ هما هر بار با همون لبخند معروف جواب میداد من کسی رو از خونش بیرون نکردم، فقط کنار عشقم ایستادم. اما شب‌ها وقتی تنها میشد گریه می‌کرد. درمندرا اونو در آغوش می‌گرفت و میگفت تو ملکه منی، بقیه هر چی می‌خوان بگن. گفته میشه که هما و درمندرا در اوایل ازدواجشون با هم مشکلات زیادی داشتن و همیشه با هم دعوا داشتن. خود هما حقیقت رو در مورد دعواشون پنهان کرد. اما درمندرا در مصاحبه گفت من به خاطر بادیگاردها و مردان نقش مقابل هما باهاش دعوا می‌کردم. ازش می‌خواستم بادیگاردهای زن استخدام کنه و با بازیگران مرد نقش مقابلش صحنه‌های رمانتیک نداشته باشه. اما هما همیشه لبخند می‌زد و ازم می‌خواست که حسود نباشم. 2 دخترشون به دنیا آمد. ایشا در سال 1981 و آهانا در سال 1985. درمندرا هنوز هفته چند روز به پنجاب میرفت پیش پراکاش و 4 فرزند اولش. هما هیچ وقت شکایت نمی‌کرد. فقط یک بار به دوستش گفت من نصف قلبش رو دارم، اما همین نصف هم برای یک عمر عشق کافیه. در سال 1986 بود. بالیوود در اوج جوانیش می‌درخشید و درمندرا مرد آهنین 51 سالش بود. هنوز قلب میلیون‌ها زن رو می‌دزدید. هما مالینی همسر دومش بعد از 6 سال ازدواج فکر می‌کرد عشقشون مثل کوه استواره. 2 دختر کوچک داشتن. ایشا 5 سالش بود و آهانا 1 ساله. هما در سیاست و رقص غرق بود و درمندرا در فیلم‌ها. اما در پشت صحنه فیلم‌های درمندرا طوفانی شروع شد که نزدیک بود همه چیز رو نابود کنه. آنیتا راج بازیگر 24 ساله تازه در فیلم‌هایی مثل کرم و ناگنا درخشیده بود. 27 سال جوانتر از درمندرا با موهای بلند سیاه، چشمان کشیده و لبخندی که مردها رو دیوونه می‌کرد. آنیتا از همون روز اول فیلمبرداری جلوی چشم همه با درمندرا شوخی‌های پرمعنی می‌کرد. میگفت درمندرا جی شما هنوز مثل جوانهای 20 ساله انرژی دارید. درمندرا اول خندید اما کم کم نگاهش تغییر کرد. آنیتا هر روز سر صحنه براش چای می‌آورد. دستش رو لمس می‌کرد و در صحنه‌های عاشقانه چنان نگاهش می‌کرد که کارگردان فریاد می‌زد کات. این واقعی شده. اولش فقط نگاه بود، اما یک شب بعد از فیلمبرداری در استودیوی بمبئی باران می‌بارید. درمندرا آنیتا رو با ماشین خودش به هتل رسوند. در ماشین آنیتا دست درمندرا رو گرفت و گفت شما با اون چشم‌های نافذ هر زنی رو اسیر می‌کنید. درمندرا نفسش بند اومد. همون شب رابطه‌شون شروع شد. درمندرا به آنیتا گفت تو مثل نسیم تازه‌ای. من سال‌هاست چنین احساسی نداشتم. آنیتا جواب داد من عاشق مردهای با تجربه‌ام، مردهایی مثل شما که دنیا رو دیدن. رابطه‌شون مخفی موند اما پر از خطر. درمندرا شب‌ها به هتل آنیتا میرفت. در اتاق‌های پشتی ساعت‌ها حرف می‌زدند. همدیگر رو می‌بوسیدند و عشق‌بازی می‌کردند. یک بار یکی از دستیاران صحنه دید که درمندرا ساعت 4 صبح از اتاق آنیتا بیرون اومد. یقه‌اش باز، موهاش به هم ریخته. شایعه پخش شد اما درمندرا با پرداخت پول به دستیار دهانش رو بست. آنیتا به طور خصوصی به دوستش گفت درمندرا دیوانه‌وار عاشقمه. قول داده همه چیزو رها میکنه و با من ازدواج میکنه. دوستش پرسید هما چی؟ آنیتا خندید. هما زن دومشه. حالا نوبت منه که اول بشم. چند ماه گذشت. درمندرا برای آنیتا هدایای گران میخرید.
یک گردنبند الماس، یک ساعت طلا، حتی یک ماشین کوچک. آنیتا هر شب زنگ میزد و میگفت بیا پیشم. بدون تو نمیتونم بخوابم. درمندرا به خونه برمیگشت و به هما دروغ میگفت فیلم برداری طول کشید. اما هما بوی عطر زنانه رو حس میکرد. عطر آنیتا شیرین و تند که روی لباس درمندرا میماند. بالاخره یک شب زمستان 1987 هما تلفن خانه رو برداشت. صدای زنی بود. سلام، من آنیتام. به درمندرا بگید امشب منتظرشم. هما گوشی رو کوبید اما قلبش شکست. همون شب وقتی درمندرا اومد، هما روبروش ایستاد با چشمان قرمز و گریه کرد و گفت این عطر مال کیه؟ این تلفن ها از کجا میان؟ درمندرا اول انکار کرد. گفت شایعه است، حسودها میسازن. اما هما فریاد زد من میدونم. آنیتا راج، تو با یک دختر 24 ساله میخوابی. درمندرا زانو زد، گریه کرد و گفت اشتباه کردم، دیوانگی بود. تمومش میکنم. اما تمام نشد. رابطه تا سال 1988 ادامه داشت. آنیتا حتی به درمندرا التماس کرد هما رو ول کن، ما با هم فرار کنیم. درمندرا مردد بود، اما وقتی هما فهمید آخرین هشدارش رو داد. یک شب در خانه‌شان در جوهو، هما روبروی درمندرا نشست و گفت یا آنیتا یا من و بچه‌ها. اگه بری دیگه برنگرد. درمندرا رنگش پرید. چند روز فکر کرد و بالاخره هما رو انتخاب کرد. با آنیتا زنگ زد و گفت تموم شد. من نمیتونم خانواده‌مو نابود کنم. آنیتا گریه کرد، فریاد زد تو دروغگو بودی و گوشی رو کوبید. آنیتا بعد از این ماجرا کم کم از بالیوود فاصله گرفت و با سونیل هینگورانی، یک تاجر موفق، ازدواج کرد و به آمریکا رفت. درمندرا تا آخر عمرش گاهی به عکس‌های قدیمی آنیتا نگاه می‌کرد، اما هیچ وقت دوباره خیانت نکرد. هما این راز رو تا آخر عمر در دلش نگه داشت، اما هر بار که درمندرا دیر می‌کرد، چشمانش پر از ترس می‌شد. این خیانت تنها زخمی بود که روی قلب هما ماند، زخمی که هیچ وقت خوب نشد، اما اون رو قوی‌تر کرد. چالش‌های هما انگار تمام شدنی نبود و بعدش ماجرایی پیش اومد که وجهه هما رو در بالیوود و کل هند نابود کرد. تصادف مرگبار، شبی که هند هما رو سنگسار کرد. شب دوم ژوئیه 2015 ساعت 11 شب، هما به همراه چند تن از سیاستمداران از اجمیر برمیگشت. ماشین مرسدسش با سرعت زیاد بود. در یک پیچ با یک آلتو برخورد کرد. هما سرش و بینیش زخمی شده بود و ماشین سیاستمداران که اتفاق جدی براشون نیفتاده بود به بیمارستان منتقل شد و تحت مراقبت‌های پزشکی مناسب و لازم قرار گرفت. اما از سوی دیگه خانواده 5 نفره که با ماشین دیگر اومده بودند حدود 25 دقیقه تنها موندند و از این 5 نفر یک دختر کوچک به نام سونام درگذشت، چون به موقع به بیمارستان منتقل نشدند. منتقدان استدلال کردند که اگرچه خود هما مالینی مجروح شده بود اما بیهوش نبود و بنابراین میتونست از خیرخواهانش، کسانی که اونو برای درمان برده بودن، بخواد که از 5 نفر دیگه که کم و بیش در شرایط مشابهی بودن هم مراقبت کنند و هر شهروند هندی احساس کرد زندگی یک فرد مشهور از زندگی یک فرد عادی مهمتره. به خاطر همین همه فریاد زدن هما بچه کشه. اینستاگرام پر شد از عکس اون کودک با نوشته قاتل. هما به بیمارستان رفت. هزینه تمام درمانها را داد. کنار تخت مادرگریان زانو زد و گفت من مادر هستم، دردت رو میفهمم. اما هیچ فایده‌ای نداشت. دادگاه اون رو به پرداخت جریمه محکوم کرد. اما تا سالها هر جا میرفت نگاه‌ها میگفت قاتل. هما شبها خواب کودک رو میدید. بیدار میشد و گریه میکرد، اما به روی خودش نیاورد. فقط یک بار در خلوت به درمندرا گفت کاش به جای اون کودک من میمردم. و اما سالهای پیری، وقتی عشق از همه چیز قوی‌تر شد، وقتی درمندرا 85 ساله شد، دیگه نمیتونست خوب راه بره. هما همه برنامه‌هاش رو کنسل کرد. شب و روز کنارش بود. سال 2025 وقتی درمندرا به خاطر تنگی نفس در بیمارستان بریج کندی بستری شد، هما کنار تختش خوابید. عکس‌های لو رفت که اون رو با موهای خاکستری و چشمان قرمز نشون میداد. اما دست درمندرا رو مثل یک دختر عاشق 20 ساله گرفته بود. اینکه شایعه مرگ درمندرا پخش شد. هما با صدایی که میلرزید در اینستاگرامش نوشت او هنوز نفس میکشه، براش دعا کنید. و اما صبحی که قلب هما برای همیشه ایستاد، صبح یک روز سرد دسامبر 2025 ساعت 6:47 صبح، درمندرا آخرین نفسش رو کشید. هما سرش رو روی سینه‌اش گذاشت و گفت تو رفتی اما من هنوز عاشقتم. تمام بالیوود گریه کرد. سلمان خان، شاهرخ خان، آمیتاب باشان همه اومدن، اما هما فقط یک جمله گفت اون رفت اما عشقمون هیچ وقت نمیمیره. بعد از مرگ درمندرا جنگ ارث، اشک‌های پنهان و یک وصیت‌نامه عجیب. چند روز بعد وصیت‌نامه باز شد. درمندرا بخش بزرگی از اموالش رو به هما داده بود.
بخش بزرگتر به پراکاش و بچه‌های اولش. شایع شد که سانی و بابی عصبانی‌اند. روزنامه‌ها نوشتن جنگ ارث شروع شد، اما هما یک کلمه در مورد پول حرف نزده. فقط 3 کار کرد که هند رو اشکبار کرد. تمام لباس‌ها، ساعت‌ها و مدال‌های درمندرا رو به موزه بالیوود بخشید. یک بنیاد خیریه به نام درمندرا هما راه اندازی کرد برای بچه‌های یتیم. هر سال در روز تولد درمندرا با یک دسته گل ساده به پنجاب میره، به خانه پراکاش سر میزنه، دستش رو میبوسه و میگه اون همیشه مال همه ما خواهد بود. و حالا همای 77 ساله هنوز ملکه است. هنوز هر صبح ساعت 5 بیدار میشه، رقص تمرین میکنه، یوگا میکنه. هنوز در پارلمان هند نماینده است. هنوز لبخند میزنه، اما اگرچه پشت لبخندش اشکی پنهانه. شبها وقتی تنها میشه به عکس درمندرا خیره میشه، انگشتش رو روی شیشه میکشه و زیر لب زمزمه میکنه تو گفتی تا ابد با هم هستیم، حالا من تا ابد با خاطراتت زندگی میکنم. و وقتی نوبت من برسه اولین چیزی که میگم اینه بالاخره دوباره پیشت اومدم عشقم. خب دوستان عزیز، همونطور که بهتون قول داده بودم در آخر ویدیو در مورد جنجال‌های آتشین هما مالینی با خانواده اول درمندرا باهاتون صحبت میکنم. جنگ‌هایی که هیچ وقت تموم نشد. در سال 1980 روزی که هما زن دوم شد، وقتی خبر ازدواج مخفی هما و درمندرا در ابوظبی پخش شد، پراکاش کاور همسر اول و 4 فرزندش سانی، بابی، وجتا و آجتا در پنجاب شوکه شدند. پراکاش هیچ وقت طلاق نگرفت، اما اعلام کرد هما هرگز حق نداره وارد خانه من بشه. از همون روز خانواده اول هما رو دزد خونه صدا می‌کردند. سانی در مصاحبه گفت ما 4 نفر هستیم، او 1 نفر، خانه مال ماست. این جمله تیتر اول همه روزنامه‌ها شد. دهه 1980 ممنوع الورود بودن هما به خانه پنجاب. درمندرا 2 خانه داشت، بمبئی با هما، پنجاب با پراکاش. هر وقت درمندرا به پنجاب میرفت هما حق نداشت حتی تلفن بزنه. یک بار هما مخفیانه به پنجاب رفت تا درمندرا رو ببینه، اما سانی در رو باز نکرد و گفت اینجا جای شما نیست. هما همان شب با اشک به بمبئی برگشت. در سال 1990 وقتی بابی ازدواج کرد، درمندرا اصرار کرد هما و دخترانش هم باشند. سانی و پراکاش گفتند یا ما یا آنها. درمندرا تهدید کرد که اگه هما نیاد خودش هم نمیره. مراسم 2 تکه شد. نصف مهمانها با پراکاش و سانی، نصف دیگه با هما. عکس‌های عروسی نشون میده که سانی و هما حتی به همدیگه نگاه هم نکردند. در سال 2004 ورود هما به سیاست و خشم دوباره سانی. وقتی هما از حزب BJP نامزد مجلس شد، سانی در یک مصاحبه گفت سیاست جای زنهای خانه خراب کن نیست. این جمله مثل بمب ترکید. هما در تلویزیون زنده گریه کرد و گفت من 25 سال مادر 2 بچه‌ام، چرا هنوز باید تحقیر بشم؟ در سال 2012 عروسی ایشا دیول لحظه کمی فکر کردن یخ آب شده. ایشا ازدواج کرد. برای اولین بار پراکاش کاور، سانی، بابی، هما و دخترانش زیر یک سقف نشستند. عکس معروف اون روز که همه در کنار هم ایستادن همه جا پخش شد و مردم گفتن بالاخره آشتی کردن. اما حقیقت این بود که سانی و بابی فقط به خاطر اصرار درمندرا اومده بودند و تا آخر مراسم با هما حرف نزدند. بعد از عروسی سانی در مصاحبه گفت ما به احترام پدرمان آمدیم، نه به خاطر او. در سال 2015 تصادف مرگبار هما و واکنش خانواده اول. وقتی هما باعث مرگ کودک شد، سانی در یک مصاحبه گفت کارما وجود داره. این جمله دوباره جنگ رو شعله‌ور کرد. هما جواب نداد، اما نزدیکانش گفتن شبها گریه می‌کرد و میگفت حتی وقتی بچه مردم رو کشتن باز هم منو نمیبخشن. در سالهای آخر درمندرا جنگ بر سر زمان ملاقات. وقتی درمندرا مریض بود، هما شب و روز کنارش بود. اما سانی و بابی گفتن ما اولاد اصلی هستیم، نوبت ماست. در بیمارستان بریج کندی پرستارها شاهد بودند که سانی به هما گفت تو فقط 6 سال آخر کنارش بودی، ما 60 سال. هما فقط اشک ریخت و اتاق رو ترک کرد. در دسامبر 2025 بعد از مرگ درمندرا جنجال وصیت‌نامه. وقتی وصیت‌نامه باز شد مشخص شد که درمندرا بخش بزرگی از اموال نقدی و جواهراتش رو به هما داده، اما خانه‌های پنجاب و مزرعه‌ها رو به پراکاش و بچه‌ها. سانی و بابی اعتراض کردند و گفتند این وصیت‌نامه تحت فشار هما نوشته شده و حتی مراسم پدرشون رو به صورت جداگانه برگزار کردند و هما رو دعوت نکردند و هما هم به همراه 2 دخترش به تنهایی مراسمی رو برای درمندرا برگزار کردند. خب دوستان عزیز، این بود تمام جنگ‌های بی‌پایان هما با خانواده اول درمندرا. جنگ‌هایی که با عشق شروع شد، با خیانت و مرگ ادامه یافت و هنوز هم تمام نشده. این بود داستان زنی که
خدا براش 2 بار قلب ساخت. یک بار وقتی به دنیا آمد، یک بار وقتی عاشق شد. خب دوستان عزیز، شما حق رو به کی میدید؟ به هما و دختراش یا به پراکاش و پسراش؟ دوست دارم در کامنت ها با من و بقیه دوستاتون به اشتراک بذارید. همچنین به هم بگید که کدوم فیلم هما مالینی رو بیشتر دوست دارید و باهاش خاطره دارید. اگه به جنجال ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمون هم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.